الان من اینجا این وسط چی کار میکنم و قبلش هم باید توضیح بدم که چی کار کردم در واقع. همونطور که خیلیاتون متوجه شدین 2 ولاگی که برای اروپا گذاشته بودم و پاک کردم. یعنی پاکم نکردم، پرایوتش کردم، یعنی فقط خودم میتونم ببینم. حالا اگر کسی مثلا از مثل مامان و بابام و خواهرم و اینا هم خواستن، من میتونم بهشون دسترسی بدم که ببینن. حالا اصلا نمیخوام وارد اون بشم. چرا این کار کردم؟ به خاطر اینکه بعد از اینکه یه ذره فکر کردیم و اینا به این نتیجه رسیدیم که دانا و سوفیا باید به 18 سالگی حداقل برسن تا ما اجازه داشته باشیم ازشون فیلمی منتشر کنیم. با اینکه خیلی بامزه بود، از پشت بودن، کار خاصی هم نمی‌کردن و اینا، ولی خب بالاخره اولا من مادرشون نیستم. حتی اگه مادرشونم بودم تا 18 سالگی اجازه نداشتم که بدون خواسته اونا تصمیم بگیرم که ویدیویی ازشون انتشار بدم. بنابراین من دوباره الان شروع میکنم ویدیوی ولاگ اروپا رو گذاشتن، ولی با این تفاوت که خب یه جاهایی میپره و من مجبورم که خودم بیام اینجا و توضیح بدم که چی شده. یه سریتون که تعداد زیادتون ولاگ اول رو دیدین ولی ولاگ دوم خیلیاتون ندیدین. میدونین چیه؟ از اون طرفم با ولاگای بی سر و ته من آشنا هستین. فهمیدم که خسته نباشم، باید تا الان میفهمیدم، ولی موقع ادیت مخصوصا متوجه میشم. مثلا میگم دارم میرم فلان کارو بکنم، میرم اون کارو میکنم، انجام شد، تموم شد، هیچی، میشه فردا صبحش. یعنی یادم میره اون فرایند اون کار رو نشون بدم. خلاصه میخوام اینو بهتون بگم، اگر توضیحاتی وسط ویدیو لازم داشت من میام اینجا بهتون میگم. سلام، مسافرتم داره شروع میشه به مقصد فرانکفورت و بعد به سمت اتریش. نصف این چمدون به اضافه یک کریان کامل سوغاتی. سخت‌ترین چیز مسافرت خداحافظی کردن. خداحافظ ماما. ماچکاریاشونو کردم البته. مرد این خونه ای مواظب خواهرت باشه. این دستگاه رو میبینین؟ بعد قبل از اینکه بریم مثلا وارد اون گیت پرواز و اینا بشیم، بریم چک کنیم اینجا ببینیم جریمه ای داریم یا نه. من که مطمئنم یه جریمه دارم، ولی حالا چک کنین بهتره. یه موقعی نمیدونین جریمه شدین یا نه، با این چک میکنیم. خب اینجا با کردیت کارت هامون بستگی به کردیت کارتی که دارین، مثلا برای من توی سال 6 بار میتونم از لانج فرودگاه استفاده کنم. تازه 3 ساعت گذشته دارم بازی میکنم. یه بازی مسخره کازاییه پیدا کردم، برام رو انجام کنم. این بازی است، یعنی بهتون توصیه میکنم این بازی رو انجام بدید. واقعا حوصله‌تون سر نمیره. رسیدیم فرانکفورت، فرودگاهش رو بهتون نشون بدم. اینجا عکس جنایتکارا رو گذاشتم.
خب الان دارم میرم مرکز شهر. صبحم یه سر رفتیم مرکز شهر، یه ساعتی بود که نشون دادم اونجا و الان دیگه بچه ها موقع تایم خوابشون و موقع شام خوردنشون و اینا دیگه ما زدیم بیرون که ببینیم که یه کنسرتیه تو مرکز شهر اونجا هستش. نه البته الان ساعت 7:30، ولی اینجا چون دیگه 9-10 اینا تعطیل میشه همه چی، به خاطر همین زودتر میریم. با این ترنا خیلی راحت تره رفتن. پوستم هم یه ذره ریخته به هم، یه ذره به عمان عادت داره پوست من. کلا یه مسافرت میرم پوستم میرزه به هم. از دمای هوا هم که بگم، ما دیشب که رسیدیم قشنگ من سردم شده بود، لرز افتاده بود با اینکه مثلا یه تاپ پوشیده بودم، یه دونه پیرن پوشیده بودم روش، بازم سردم شده بود. ولی صبحم هیم خورد بارون میاد و قطع میشه و اینا، ولی هوا اونطوری نیستش که غیر قابل تحمل باشه. یعنی خیلی خوبه هوا. خب در واقع من هوای تهرانیه که توی بهاره، ولی یه ژاکت با خودم آوردم. دارم کافه گردی میکنم. خب اینو میزنی سبز میشه. شاید باورتون نشه ولی ساعت 10 شبه. حالا ادای داما. سبا چی کار میکنی تو سبا؟ چی کار میکنی تو سبا؟ مامان چند دقیقه دیگه حالا صوفیا چند دقیقه دیگه میرسیم. آره چند دقیقه دیگه میرسیم. خب اومدیم یه کافه نشستیم با دانا و صوفیا و دایی مهیا. بچه ها آب خوردن، بستنی خوردن، ما هم یه دونه اسمش چیه اونجا سفارش دادیم؟ هوا گرم بود، یه دفعه این چه بارونی گرفت. یه روز آخر گرسته اومدیم خرید و اینجور چیزا. والا اصلا نمیدونیم چقدر قیمت ها با عمان فرق داره. اینجا تقریبا میتونم بگم نصف کمتر، قیمت ها خیلی ارزون تره. واقعا الان دارم میفهمم که بعضی از آنلاین شاپ ها از اروپا میارن چقدر ارزون تره، حتی از ترکیه هم ارزون تر تمام میشه. ولی خب حالا اون شیپینگشون اینا ممکنه گرون بشه.
من فعلا چیزی نخریدم، یه چیز خریدم بهتون نشون میدم. خب باید بگم که من از این فروشگاه خرید کردم. 2 تا پیرن خریدم، پیراهن کژوال خریدم. الان بهتون نشون میدم. یکی اینه، این کمربنده البته باهاش نبوده، یه کمربند ساده داشته، از برند هوگو باسه. اون یکی هم همینطور، اون یکی هم همونیه که توی شهر بازی پوشیده بودم، اونم از برند هوگو باسه. این دوتا رو گرفتم، تو تخفیفم خورده بود و گرفتم. مخصوصا اونی که تو شهر بازی پوشیدم خیلی تو تنم خوب میشینه، یعنی مدل منه. اینم یه موزه است، نمیدونم، یادم رفته، خواهرم دیروز گفت موزه چیه، الان نمیدونم چیه. از این پولو هم داره. الان بریم از این همون پیرن مشکی است که بهتون گفتم که بهم میاد. اینجا دارم میگم که داریم از گراتس با قطار میریم وین، حدوداً یه ساعت و نیم، مثل یه جوری تهران کرج بود. تو راه بودیم، بعد ما مستقیم میخواستیم بریم شهر بازی. یه شهر بازی وین داره به اسم پراتا یا پراته، یه همچین تلفظی داره، یه همچین اسمی داره و خیلی شهر بازی معروفی هم هست. بعدش میخوایم بریم شهر بازی. اسم شهر بازی چیه؟ دانا اسم شهر بازی چیه؟ چی؟ بقاته. این ترسناکیه، من تنهایی اینجا باورم نمیشه. جالبه. اینو از اول میخواستم اضافه کنم که خیلی جاها ویدیوهایی که گرفته شده میبینین که یه انگوش روی لنز هست، یه ذره انگشت. اون ویدیوها رو دانا گرفته. دانا خیلی علاقه داره به ویدیو گرفتن و خیلی هم خوب، یعنی چشم ولاگش خیلی خوبه و دستش رو یه کوچولو بچه هست دیگه میذاره رو لنز. الان تو روز در واقع آفیشیالی اوله وین هستیم، چون دیروز که رسیدیم رفتیم این شهر بازیش که شهر بازیش هم خیلی خوب بود. الان اومدیم آثار تاریخیش رو ببینیم.
اینجا هم یه چیزی داره به اسم موزلارت، حالا دقیق نمیفهمم. خیلی جالبه که اصلا انگلیسی ننوشتن، روی سایناشون همش به دویچ نوشتن. همه اینا از وین بودن، ببین خیلی خفنه. خب اینا رو کدوماشون میشناسی؟ این که بتوونه، این باخه، چارکوسکی. هتلمون دستشوی همونه. یه چیزی لازم دونستم اینجا توضیح بدم. من اصلا به هیچ عنوان از موقعی که مغزم کشید، یعنی فهمیدم عاقل شدم، باغ وحش نرفتم و نمیرم. حالا دلایل خودم رو دارم، الان توی این ویدیو جاش نیست که بگم. این ویدیوها رو دانا گرفته به خاطر اینکه این پانداه انگار مثلا بعد مدت‌ها بچهش به دنیا اومده، یه همچین داستانی داشته و مثلا تو کل اتریش پیچیده بود که این پاندا بچه به دنیا آورد. یعنی یه جوری هوا سرده، فقط دارم این ژاکت رو میپوشم. خوب شد لحظه آخر این ژاکت رو برداشتم. این امروز آخر هفته هاشونه و آخر هفته هاشون به صورت عجیبی همه چی تعطیله، حتی سوپرمارکت هاشون. و یه سری لباس ها هستش اینا میپوشن آخر هفته ها. بذاری حالا به چشم خورد. البته تو گراس بیشتره این موضوع، اینجا شهری تره. لباسای سنتیشون رو میپوشن و همینطوری میان تو خیابونا راه میرن. همه چی هم تعطیل، همه چی. میگم یعنی حتی یه بطری آب هم خواستیم گیر بیاریم به زور گیر آوردیم. یه ذره از این لحاظا با ما فرق داره. بابا من میگفتم که عمان نایت لایف نداره، ولی اینجا یه چیز فراتریه اصلا. یعنی عمان در مقابل اینجا واقعا نایت لایف داره. از اون طرف هم دلم برای هوای عمان تنگ شده. امروز دیگه پرواز داریم به سمت ونیز و امیدوارم که اونجا هوا گرم باشه. من الان فقط دغدغه‌ام هواه، تنها دغدغه‌ای که دارم، چون یه کوچولو هم احساس میکنم گلوم درد میکنه. به خاطر همین الان دغدغه‌م اینه که هوا خوب باشه. یک عالمه لباس گرم داشتم. برای اینجور موقعی لباسای گرم آدم استفاده میکنه دیگه. با خودم نیاوردم، تقصیر خودم، آب و هوا رو چک نکرده بودم. حالا الان گفتیم که خب اشکال نداره، میریم مثلا یه چیزی میگیریم که یه ذره گرم بشین، ولی خب هم بسته است دیگه. اینجا از هر جاش که راه میری یه دونه از این مجسمه و اینا یه باستانی میبینی.
خیلی عجیب غریب شهرش، خیلی جالبه، خیلی